Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آغاز درس خود را از طریق International Islamic Research Studio آغاز میکنیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. سورة البقرة در این تمهید از سه جماعت دو جماعت گذشت. جماعت سوم که از قبیل منافقین می باشد، در این تمهید برای منافقین دو مثال را پیش کردند. دو مثال داده شده است. یک مثال آتش به مثل آتش و مثال دیگر به شکل باران، ناری و آبی. ناری مثال تشبیه داده به آتش و آبی تشبیه داده شده به باران. در مثال اول منافقین وجود دارند که اینها در ظاهر باطنشان با مسلمانها ضربه وارد میکنند تا به آخری دم کوشش میکنند که مسلمانها را نقصان برسانند. این مثالی که تشبیه به آتش داده شده است، این جماعت خیلی سخت می بده باشد کفر نفاقشان. در مثال دوم که تشبیه اینها را به آب داده شده است، این آن جماعت از منافقین می باشند چیز رفتار و کردارشان نرم می باشد و اگر
جماعتی از مسلمین بخواهند اینها را با خود متوجه بسازند و به طرف توحید اینها را دعوت بدهند. آن چیزی که در ظاهراً مال متاع دنیا تمنا و توقع دارند برایشان ستایش فراوانی کنند. امکان دارد که این جماعتی دوم به مسلمانها بپیوند و اسلام را قبول کنند ظاهراً و باطناً. او کصیب من السماء فیه ظلمات و رعد و برق. مثال این منافقین مثل آن بارشی است که از آسمان الله رب العالمین به اختیارات خودش به زمین این بارش را به آن زمین هایی که به آن بندگانی که به آب ضرورت دارند میفرستد. در بعضی آیتها من السحاب می باشد. در لفظی من السما که هست بارش از آسمان نمی آید، ببخشید بارش همیشه از ابرها می آید. ابر از آسمان پایین می باشد، در زیر آسمان می باشد، خیلی پایین می باشد. فرشتگان مقرب ابرها را گرفته با آن جاهایی که ضرورت دارند به باران، با آن جایی که خداوند حکم میکند، به حکم خداوند اینها ابرها را گرفته میبرند و در آن سرزمین، آن زمینی که ضرورت به آب دارد، الله رب العالمین باران را میریزاند. مثالشان این است که شب تاریک است. در شب تاریک خیلی تاریک است، از طرف خداوند با آن فرشتگانی که مقرب به ابرها هستند، یک طرف آتشک زده می شود، یک طرف تندر زده می شود. در همون شب تاریکی آتشک و تندری که زده می شود بسیار هیبتناک می باشد، بسیار هیبتناک می باشد. همین جماعت از منافقین در همچنین شب تاریک که بارش بده باشد و در بارش، همراه بارش آتشک جاری بده باشد و همچنین رعد و برق، تندر استعمال شود، جاری بده باشد. یجعلون اصابعهم فی آذانهم، میگردانند انگشتان خود را، میگردانند این منافقین انگشتان خود را در گوشه هایشان. با این معنا که از ترس هیبت، از خوف، اینها انگشته های خود را در گوشه هایشان داخل میکنند تا که سزای امو تندر را نشنوند. چشمه هایشان را پد میکنند از خوف اینکه موت بالایشان وارد نشود. چنانچه در سورت منافقون ارشاد فرموده است: یحسبون کل صیحة علیهم. صفت و خصلت این منافقین این است که در هر کجایی که کدام آواز هیبتناک بده باشد، کدام واقعی که صورت بگیرد، اینها در دلشان یک خوف وارد می شود. گمان میکنند که امکان دارد که در امی واقعه، در امی شور غوغا، در امی حادثه، این حادثه برای ما صورت بگیرد. شاید در امی اجلاس است یا گفتگو است یا آواز مردم است، شر شور مردم باشد. با گمان اینها این است که شاید در شأن ما، در متعلق ما این مردم گفتگو میکنن، امکان دارد که به ما نقصان وارد شود. این هر آواز هیبتناک را به خود اینها میکشند، هر آواز و واقعات خطرناک را به خود میکشند که امکان دارد که وقتی
موت به ما وارد شود و ما از بین ببریم. یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق حذر الموت. در گوشه هایشان انگشتهانش را می اندازند از ترس هیبت خوف موت، از شدت موت، چرا که آتشک جاری است و تندر هم جاری است، بارش هم بسیار تیز است، شب هم تاریک می باشد. از این شدت خوف اینا فکر میکنن که امکان داره که موت بالای ما واقع شود. والله محیط بالکافرین. الله احاطه کننده است با کفار. در این جماعت دوم تشبیه اینها را با آب داده است، با باران داده شده است، به این معنا که اینها اسلام را قبول میکنند، کلمه توحید را میخوانند. زمان کلمه توحید را میخوانند، اسلام را قبول میکنند، نور اسلامی در قلبی از اینها داخل میشود. اما زمانی که اسلام به اطراف اکناف روشنیش صادر شد، به دور و دراز واقعات، اخبارها و قوت نیروی از دین به هر طرف دور و دراز جاری شد، روان شد، اینها هیبت میکنن، میترسن که اسلام و این مسلمان ها قوی شدن، غالب شدن، برای ما خیر نیست، برای ما خیر نیست. چرا که در اسلام مشکلات پیش می آید، در اسلام مسائل جهاد است، در مقابل دشمن کفار انسان زد و خورد میکنه، شهید می شود، زخمی می شود، غازی جور می شود. این مسائل هاست. زمانی که زخمی شدی، غازی انسان می شود، اگر واپس از میدان جهاد به خانت برسی. مصائب، تکالیف، رنج، غم در ایام جهاد در اسلام برای انسان متحمل می شود و وارد می شود. اینها این مسائل ها را دیده پریشان می شوند. اینها هدفشون است که کجایی که اسلام فتح شود، مال غنیمت میسر شد، اینها می روند با مسلمان ها، خیلی زبان های چرب و نرم با خوش الهانی پیش مسلمان ها عذر معذرت میکنن که ما مشکلاتی داشتیم، بیماری به در خانمان، عذری داشتیم، نتوانستیم که با شما یک جا شده جهاد کنیم. لہذا هدفشان به خاطر منفیت مال متاع دنیا است. زمانی که اگر خدای نخواسته برای مسلمان ها کدام شکست وارد شود، اینها یک طرف یک سو می شوند، به طرف کفار سردارایشان می روند. اینا خود را کنار کشی می کنند، از مسلمان ها یک سو یک طرف می شوند. در این اثنا زمانی که اسلام به فتوحات به اطراف اکناف باز گسترد، هر طرف فتوحات برش میسر شد، یک روشنی می آید. زمانی که کدام معاملات تکالیف کم رنگ مصیبت که بالای مسلمان اگر می آید، اینها در این اثنا به خود خوف را گمان میکنن، وهم میکنن که امکان داره که برای ما نقصان بشه و ما را مسلمان ها از بین ببرن. لیکن در هر صورت این منافقین در هر صورت اگر به آن چنانچه در سورت نساء الله رب العالمین ارشاد فرموده لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء، این جماعت منافقین نه به طرف کفار می باشند نه به طرف مسلمان ها. در ظاهر با مسلمان ها می باشند، اما در عقیدهشان با کفار می باشند. کفر و نفاق از اینها بسیار غلیظ پلید می باشد، برای مسلمان ها ضربه وارد میکنن و همیشه میکوشند که مسلمان ها را تخریب کنن و نقصان برسانند. لیکن الله رب العالمین ارشاد فرمود که این جماعت غلیظ و پلید می باشد که به هیچ جماعت یک سو یک طرف نمی باشد. با طرف کفار مستقل بده باشند نمی باشند، با طرف مسلمان ها یک طرف باشند یک سو باشند نمی باشند.
اینها صرف یک هدف شوم دارن به خاطر منفیتی چند روزهشان که در آن طرف اگر کدام خیر کدام متاع دنیا را دیدن آن طرف میروند، پیش از آنها عذر معذرت میکنن که ما با شما هستیم. و برای مسلمان ها فتوحات و مال غنیمت میسر شد، پیش اینها می آیند که ما با شما هستیم. هدفشون به خاطر مال متاع دنیا می باشد. در عقیده، در حقیقت عقیدهشان صفر می باشد. اینها از ایمان خالی می باشد، اعمالشان برباد می باشد. کلما اضاء لهم یکاد البرق یخطف ابصارهم. عن قریب است که برق چشمه های اینها را، روشنی بینایی اینها را از بین ببرد. اما تندر آتشکی که در همراه بارش را روان بود، اما تندر، اما آتشک عن قریب است که بینایی اینها را از بین ببرد. کلما اضاء لهم مشوا فیه. زمانی که روشنی اما آتشک زده می شود، در روشنی اما آتشک اینا کمتر حرکت می کنند، کمتر می روند. کلما زمانی که اضاء لهم برای اینها روشنی شد، مشوا فیه می روند در امو روشنی. و اذا اظلم علیهم قاموا. زمانی که تاریک شد، آتشک گل شد، اما تندر خاموش شد، اینها قام و ایستاد می شوند، جا بر جا قایم ایستاد می شوند. این مثالی که قبلا دادم اما مثال بود که برای مسلمان ها مال غنیمت فتوحات آمد، اینها دعمو روشنی به این معنی کلما اضاء لهم. زمانی که به مسلمان ها فتوحات غنایم مال غنیمت میسر شد، اینها با مسلمان ها رفته خدا می سازن، اظهار محبت میکنن، اظهار اسلام میکنن تا که از مال غنیمت برایشون چیزی میسر شود. و اذا اظلم علیهم قاموا. زمانی که برای مسلمان ها کدام مصائب، کدام شکست مواجه میشود، روبرو میشود، اینها در اثنا یک سو یک طرف میشوند، از مسلمان ها خود را دور میسازند. ولو شاء الله لذهب بسمعهم و ابصارهم. اگر الله بخواهد میبرد شنواییشان را و بیناییشان را. اگر الله بخواهد میبرد شنواییشان را و بیناییشان را. در دیگر سورتها، سورت حج، سورت اعراف، الله رب العالمین دیگر سورتها مثال داده است. لهم قلوب لا یفقهون بها ولهم اعین لا یبصرون بها ولهم آذان لا یسمعون بها ولهم اعین لا یبصرون بها. چشم دارن، گوش دارن، زبان دارن، دل دارن، لیکن گوشه هایشان حق را نمیشنوند. در ظاهرا دیده می شود که گوش دارند، اما مسائل حق را اینها گوش نمی اندازند. چشمه هایشان را دیده می شود، در حرکات سکنات رفتارشان کدام خلل وارد نمی شود و دیده نمی شود، لیکن در مسائل حق اینها دیده نمی تانند، نمی بینند حق. زبان دارند، دل دارند، عقل دارند، لیکن عقلی که سلیم است، بصارتی که در عقل است، از اینها سلب شده است، گرفته شده است. خداوند در ابتدای سورت ارشاد فرمود و در دیگر سورتها فی قلوبهم اکنه ختم الله در شأن کفار ارشاد فرمود. الله رب العالمین بینایی اینها را، شنوایی اینها را، قوه نطق بیان اینها را در مسائل حق و قلب سلیمی که دارای بصیرت می باشد از اینها سلب کرده است، گرفته است. در ظاهرا تمام اعضای سالم برایشان هست، اما در مسائل حق این اعضای سالم برایشان فایده ندارد، کارآمد نمی باشد. ان الله علی کل شیء قدیر. یقینا الله تبارک و تعالی بر هر چیز قادر است.
یقینا الله بر هر چیز قادر است. قادریت خداوند در ما فوق الاسباب بوده باشد، در ما تحت الاسباب باشد. چیزی که از طاقت بشریت امکان نداره، انسان تمنا و خواهش داره لیکن در تواناییش امکانات نداره. انسان بسیار تمنا و آرزوها داره، در مسائل دوستی و دشمنیش بسیار مسائل ها و آرزوها داره، بسیار ارمانهای داره که مقابله کنه یا چیزی را بخواد بسازه، لیکن آن چیزی که در ضمیر انسان است او از توانایی انسان خارج می باشد و قادری مطلق است که هر چیز را به اندازه کرده است، وقت مقرر کرده است. او قادر در دنیا میتونه که انسان را به عذاب مبتلا کنه و در آخرت همچنین، لیکن و قادر با وجود قدرت تواناییش، با وجود عزیز انتقام که انتقام الله رب العالمین بخواه انتقام بگیره، هر قسمی که بدا باشد برای الله مشکل نیست، انتقام میگیرد. الله رب العالمین قادر است. انسان گناه میکند، زمانی که انسان گناه میکند صبر و تحمل خداوند است و قادر مطلق انسان را بگذارد، برش مهلت میدهد. ای سرکش، ای طاغی، باز بیا از این افعال ناشایست، از این نافرمانیت، از این سرکشیت، از این بی‌حیایی افعالها و قولها باز بیا، خودداری کن، خود را اصلاح بکن. انسان را الله میگذارد، وقت برش میده تا که انسان غور و فکر کنه، جستجو کنه، عقل سلیم خود را در کار بیاندازه، توبه کنه. اگر الله بخواه به هر گناهی که از بندگان صادر می شود صورت می گیرد، گرفت کنه، در روی زمین یک بنی از آدم باقی نمی ماند، چنانچه در سورت یونس و در سورت فاطر الله رب العالمین ارشاد فرموده است که ما اگر شما را با گناهایتان گرفت کنم، در روی زمین یک حرکت کنده از بنی آدم را دیده نشود. انسان مشتق از خطا است، از نسیان است، شب و روز در گناه غرق است، گناه میکند، ظاهرا بده باشد، باطنا بده باشد، در خلوت جلوت بده باشد، گناه میکند. اگر خداوند این انسان را با مو گناهاش، با مو افعال ناشایست بگیره، گرفت کنه، سزا بدهد، یقینا یک فرد از انسانیت در روی زمین باقی نماند. لیکن قدرت کامل است، قادر مطلق، خالق یکتا برای انسان مهلت میده، وقت مقرر کرده است. ای انسان، از ما بترس، ما قادر هستم، ما ترا در هر حالت افعال ترا، کردار ترا میبینم، ما قادر هستم که ترا در هم وقت گناه کردنت، افعالهای ناشایست، افعالهای خبیثت، در نافرمانیت من ترا گرفت کنم، عذاب برایت مسلط کنم، لیکن ما وقت برایت ما حیا میکنم، وقت برات میتم که انسان جور شو و از گناهات نادم پشیمان شو و رجوع خود را طرف خدای خودت بساز، متوجه شو، رجوع کن، تمام گناه های کرده، غلطی های کرده گستی، از صمیم قلبت به نزد خداوند معافی بخواه، توبه کن. خداوند یک قادری است که در سورت فاطر ارشاد فرموده است،
در سورة فرقان: ای انسان الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا فاولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات و کان الله غفورا رحیما. زمانی که انسان توبه میکند، بعد از توبه کردنش از صدق صمیم قلبش در نزد خداوندش توبه و استغفار میکند، خداوند یک قادری است که انسان هر قدر گناهگار بوده باشد از انسان پرسش نمیکند، بازپرس نمیکند، برش چیزی نمیگوید ای بنده من، ای انسان، تو به طرف عقبت فکر نمیکنی، به طرف گناهایت فکر نمیکنی، چقدر تو گناه کردی، شب و روز زندگی خود را در گناه مصرف کردی، صرف کردی، گذاشتی، شرم نمیکنید. لیکن الله رب العالمین قادر انسان را شرمنده نمی سازد. همیشه از طرف خداوند اعلان است ای بنده من، به طرف من رجوع کن، معافی بخواه، توبه کن، ندامت شو، پشیمانی اظهار کن. من تنها گناهایت را از بین نمیبرم، بلکه گناهایت را از بین میبرم و گناهایی که کرده آن گناهایت را به نیکی تبدیل میکنم. چقدر در زندگیت گناه کرده ای بنده من، چقدر تو در زندگیت قبل از توبه کردنت چقدر تو گناهگار هستی، گناه کرده. زمانی که طرف ما آمدی، رجوع کردی، از من معافی خواستی، ما گناهایت را شستشو میکنم، گناهایت را از بین میبرم، ختم میکنم و تمام گناهایی که شما کرده آن گناهایتان را ما به نیکی تبدیل میکنم. این صفت قادریت خداوند است و ذات مهربان است که انسان را ملامت نمیکنه، شرمنده و شرمساز نمیسازه و انسان را از قدرتش آگاه میسازد که ای انسان با قدرت کامله ما غور و فکر داشته باش، متوجه بده باش که من ترا در دنیا میتونم که گرفت کنم، با یک عذاب مسلط، با یک بیماری، مصیبت، تکلیف مسلط کنم و یا در آخرت شرمنده و رسوا و در جهنم داخل کنم. منافقین در روز حشر، در میدان قیامت، زمانی که حساب کتاب می شود، این جماعت از منافقین، قسمی که در دنیا چالاکی کردن، طرفی کفار رفته با دیگر رنگ، طرف مسلمان ها آمده با دیگر رنگ، اینها در روز قیامت همچنین یک چالاکی میکنن، آواز میکنن پیش مردم جنتی که برای ما از نورتان کمتر بدهید، برای ما از نورتان کمتر بدهید. در سورت حدید الله ارشاد میفرماید فضرب بینهم بسور له باب باطنه فیه الرحمه و ظاهره من قبله العذاب. در این اثنا زمانی که اینا آواز میکنن، مطالبه و درخواست میکنن از موحدین، از اهل جنت، در میان اینها یک دیوار زده می شود که در باطن از او رحمت می باشد، در پشت آن عذاب می باشد. به این معنا که برایشان چیزی میسر نمی شود، ناکام می شوند، ناامید می شوند، در دنیا هم ذلیل رسوا، در آخرت هم ذلیل رسوا. چالاکی برایشان در دنیا هم فایده نداره، در آخرت هم فایده نداره. اگر اینها در افعال و کردارشان، در رفتار و کردارشان، روششان غور کنن، فکر کنن و جستجو کنن، تحقیق، تجسس کنن، عقل سلیم خدا در کار بیندازن، یقینا اسلام برایشان خیلی منفعت بخش است. در دنیا هم برایشان منفعت است و در آخرت هم منفعت است و در آخرت
جنت برایشان میسر می شود. لیکن عقل سلیم خود را در کار نمی اندازند. روی شیطانیت، مکاریت، دجالیت، نفاق، کفرشان زندگی خودشان خراب میکنند. دروغ میگویند، جنگ و جدل میکنند، بددیانتی میکنند، بد امانت در متعلق امانت خیانت میکنند، عهد شکنی میکنند. این تمام اوصاف از نگاه احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد شده است. دروغ خیلی دروغگو میباشند، در عهدشان وفا نمیکنند. اگر شخصی که امین اوصاف را دارا بوده باشد، باید که خودداری کند، نفس خود را محاسبه کند که ما خود را با مشابه با منافقین نشویم. این اوصاف منافقین است. خیانت، دروغ گفتن، مخاصمه در ایام گفتگو، مخاصمه، بددیانتی، مکر، حیله، یہ تمام این چیزها اوصاف منافقین هستند. ان الله علی کل شیء قدیر. الله بر هر چیز قادر می باشد. قادر ذاتی است که آن چیزی که اذا اراد الله شیئا ان یقول له کن فیکون، او با کدام وزیر و مشیر ضرورت ندارد، او با کدام تدبیر ضرورت ندارد که بطور مثال مهلت برش باشد، ضرورت شود. آن چیزی که اراده کرد الله رب العالمین فی الفور، او با وجود می آید و انتقام می گیرد، بر انتقام خود غالب می باشد. الله رب العالمین و خالق قادری است که تمام دنیا، همه دنیا جمع شود بر یک شخص نقصان رساند، بخوان که برسانند، کسی را نمیتونه که نقصان برایش برساند. اگر الله بخواهد که او را کامیاب سرفراز که برای رحمت به یک رحمت بنوازش برایش بدهد، تمام دنیا جمع شود، امو رحمت، امو چیز انعام و احسان که خداوند برایش کرده است باز بدارن، از او بگیرن، کسی گرفته نمیتواند. این منشأ خداوند است. و تعز من تشاء و تذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. ان الله علی کل شیء قدیر. این اختتام از تمهید بود. ان شاء الله اگر زندگی حیات باقی بود، فردا ابتدای دعوی سورت بقره از یا ایها الناس اعبدوا شروع می شود. تمهید ختم شد. و من الله التوفیق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.